بر شما بینندگان و شنوندگان بسیار گرانمایه این پایگاه فرهنگی سیمای پادشاهی ایران و رادیو رستاخیز پادشاهی، امیدوار هستیم که برنامه هایی که تا کنون انجام شده مورد پسند شما واقع شده باشه و بتونه هر از گاه پاسخگوی پرسش های شما خوبان پارسی زبان در سراسر دنیا باشه. چه برنامه هایی که سیمای پادشاهی به طور آزاد یا رادیو رستاخیز پادشاهی ایران مستقیم خودش پخش میکنه از چنل خودش و چه برنامه هایی که از این رای پارس پخش میشه، امیدوار هستیم که بتونه سودآور باشه و پاسخگوی پاره پرسش های شما در زمینه مسائل روز ایران، مسائل روز اسرائیل، ایران و اسرائیل، خاورمیانه و اونچه که در دنیا میگذره. و ما هم امیدوار هستیم در حد توان خودمون بتوانیم اونچه که در طبق اخلاص داریم پیشکش کنیم به شما خوبان. امروز گفتگو میکنیم با یک سرباز بسیار بسیار ارجمند، خوشنام، دوست داشتنی، سرباز شیفته آریابون و به راستی تشنه آزادی ایران زمین و مردم دردمندی که در روند 40 ساله کم بد ندیدن و کم نیازمند آزادی کشورشون و رژیم حاکم و روزگارشون و یک زندگی آزاد و یک ارتباط طبیعی با دیگر شهروندان دنیا، با دیگر کشورهای دنیا. گفتگو میکنیم با جناب سرهنگ کشاورز، افسر ارجمندی که در زمینه مسائل اطلاعاتی افسون بر ریزکاری های ارتش شاهنشاهی ایران با پدیده اطلاعات و امنیت آشنایی بسیار دارند. چندین سمت امنیتی داشتند در کنار خدمات ارتشی در گذشته، پیش از اینکه قانون در ایران فرو بریزه. این فرصت رو داشتیم که یکی دو جلسه گذشته در این رسانه از ایشون گفتگو کردیم. ایشون هم درد دل کردن و نظریات خودشون رو ارائه کردن. امروز هم برنامه رو پیگیری میکنیم با گفتگو با جناب سرهنگ کشاورز. درودی بسیار بسیار گرم از سرزمین گرم به شما جناب سرهنگ خوب و دوست داشتنی همسنگرمون. متقابلا بعدم خدمتتون عرض درود دارم و درود میفرستم به تمام مردم ایران. و امروز روز بزرگی است، روز درگذشت شاهنشاه آریامهر، بزرگداران، فرمانده بی‌نظیر. واقعا در تاریخ ملت ایران باید گفت که کمتر شخصی رو داریم که در حد ایشون باشه. و امروز درست روزی است که در سال 1359 در چنین روزی دستگیر شدم و به زندان رفتم برای کودکی موجه که قبلا خدمتتون عرض کردم. و اما گرامی داشته امروز بابت درگذشت شاهنشاه آریامهر یک واجب قطعی است برای هر ایرانی که این روز گرامی داره، چون یک مرد بزرگ، یک مرد ایرانساز، یک مردی که در تاریخ ایران از او باید به نیکی یاد بشه، خدماتش امروز همه واضح و آشکار شده. شاید در اثر تبلیغات و در اثر تلقیناتی که عده مخالف به مردم کرده بودن، یه سوء تفاهمات نسبت به شاهنشاه آریامهر وجود داشت، ولی خوشبختانه امروز این تفاهمات برطرف شده و بر همه این دانایی دیده شده که واقعا شاهنشاه آریامهر به خدمت گذار میهندوز و مفیدی برای جامعه ایرانی بود. من اینجا لازم میدونم یکی از فرمایشات همایونی رو که در کتاب خودشون نوشته بازگو کنم اگر اجازه بدید. اسلام کنم، میفرمی خودمون. ایشون میتونم میفرمانی که بعضی ها منو سرزنش میکنن که چرا با اعمال قدرت و به کارگیری از قدرت ارتش و نیروهای انتظامی این شورش 57 رو ما سرنگون نکردیم یا مثلا جلوشو نگرفتیم.
و میگم میفرمایند که این کار از نظر ما عملی بود. می به چه قیمت؟ به قیمت هرج و مرج، به قیمت از بین رفتن جوانان مملکت، مردم مملکت. و قطعا این وظیفه یک نبود که پاش روی جنازه افراد ملتش بذاره و سلطنت کنه و یعنی تاج و تخت و خودشو با قیمت خون ریختن مردم نمیخواست آبرجا و تداوم داشته باشه. و این بزرگترین، به اعتقاد من بزرگترین عقیده این مرد میهندوست وطن پرست بود که حاضر نبود خون از دماغ یک ایرانی بیاد. و به این دلیل مردم ایران باید این روز رو خیلی امید دارن و خدمات شاهنشاه آریامهر را میشه مد نظر داشته باشه. اما شما نظر بسیار بسیار پسندیده ای فرمودید. من هم امیدوار هستم که میهن دوستان راستین ایرانی، اونهایی که به راستی ارزش گام های سازنده و ماندگار در تاریخ آریامهر بزرگ رو میشناسن، شناختن و ارج نهادن به این به راستی سردار خوب ایران زمین و یک مرد خردمند، یک رهبر ارزشمندی که فضا رو میشناخت، ایران رو خوب میشناخت، تاریخ و فرهنگ و گذشته و دیروز ایران زمین رو خوب میشناخت. و فراموش نکنیم که دیروز هم سال روز درگذشت پدر اون زنده یاد، سردودمان خاندان پهلوی و بنیانگذار این تبار ایران ساز بود. زبان هر دو شاد، همدردی های بسیار از دل برخواسته من سرباز و دیگر سربازان میهن دوست ایران زمین با خاندان پهلوی. امیدوار هستیم که این همدردی های ما بتوانه یک ذره از بار سنگین روی دوش به ویژه اولیازر چهبانو رو بکاهه و به ویژه شاه جوان ما، شاهی که ما بهش اعتقاد داریم و باور داریم که دیر یا زود میبایستی رهبری رو به صورتی که با چارچوبی که خود ایشون بهتر میدونن در برنامه ریزی بکنن و ایران زمین رو به راستی از این گرفتاری 40 ساله همه میهن پرستان در بیارن. سپاس از شما جناب سرهنگ کشاورز. روند روز تاریخ ایران زمین رو، اونچه که این روزها به ویژه پس از رستاخیز مردم ایران از 7 دی سال گذشته به این سو که رنگ و آرایش تازه‌ای پیدا کرده و جامعه ایران زمین میره راستی راستی دگرگون بشه، دختران و پسران جوان ما توی خیابان‌ها، مردان و زنان ما در درون گوشه کنار خیابان‌ها، در شهرها و شهرک‌های دور و نزدیک ایران زمین برخواستن، به میدان آمدن و به رژیم میگن برید گم شید، ما رو رها بکنید، از این نکبت 40 ساله بذارید، ما برای خودمون زندگی و سرنوشت خودمون رو خودمون تعیین بکنیم. ما در خلال این سالها کم از شما ستم نکشیدیم، کم شما ما رو سرکوب نکردید و ما خواهان آزادی بی قید و بند هستیم و میخواییم آزادی بر اساس قانون، قانونی که آزادی رو برای شهروند ایرانی بیچون و چرا بکنه. با عنایت به این دگرگونی هایی که جام سرنگ در چند ماه گذشته پیش اومده، شما به طور کل مسائل رو چطور ارزیابی میکنید؟ بله، مطلب بسیار جالبی فرمودید جناب دکتر در مورد شرایط مملکت که الان مردم ما در چه وضعیتی قرار دارن. از دیماه گذشته تا به امروز هر روز ما شاهد تظاهرات، اعتصابات و به خصوص الان اعتصاب کامیونداران که باید گفتش که از مهمترین اعتصابات بوده در این مدت روی داده و همه مردم شعاراشون اینه: نه غزه، نه لبنان، نه مزدور، جانم فدای ایران، زنده باد رضا شاه، رضا شاه برگرد. یعنی تمام شعارها در تمام این تظاهرات، در تمام اصلا تظاهرات شاید برای جنبه سیاسی نداشته باشه، فقط جنبه مطالبات شخصی داشته باشه. آب میخوان، پول میخوان، مطالباتی دارن از دولت، اونها را طلب میکنن. ولی در این حال
شعارشون باز اینه: رضا شاه برگرد، زنده باد رضا شاه، نه مرد و دیکتاتور، و از این قبیل شعارها که اینها واقعا دلگرم کننده است برای اینکه مردم امروز متوجه شدن که تحت چه شرایط ظلم و ستمی قرار گرفتن و تمام پول و اموال مملکت این سردمداران به غارت بردن. چرا؟ برای اینکه زمانی که شاهنشاه آریامهر ایران را ترک کرد، ذخایر ارزی ایران بیش از 12 میلیارد دلار بود و در کشور ما بیکاری نداشتیم، مطلقا بیکاری وجود نداشت، بلکه ما یه مدون کارگر خارجی رو در ایران به کار گرفته بودیم و از وجود اونها استفاده میکردیم. ما این چنین شرایطی داشتیم و این آخوندها با شعارهای دروغین و با تزویر و حیله اومدن گفتن آب مجانی، برق مجانی، پول نفت در خونتون میدیم، و این شعارها وارد شدن و امروز مملکت به فلاکت و بدبختی کشوندن. تمام بانکهای ما ورشکسته، اقتصاد ما باجگونه، واقعا نمیشه گفتش که سرنگونه. بله، البته فراموش نکنیم که آخوندها تنها نبودن، استادانی داشتن که اون استادان آخوندها رو پشتیبانی کردن و کشور مردم ما رو به چنین روزی انداختن. بله، نوازه با این سرانه که بسیارت شدیم نتیجه گرفتاری مردم این چیزی که دل ما رو به درد میاره، این چیزی که ما از این کسی میجوریم بتونیم کمک کنیم به این مردم و اونها رو از این گرفتاری و بدبختی نجات بدیم. متاسفانه الان در مقابل ما یه رژیمی قرار گرفتیم که تا خیلی مسلحه و به طور فراگیر با وجود سپاه و بسیج و البته ارتشو که باید کنار گذار، چون ارتشی وقت باید مسائل مردمی نمیشه، و نیروی انتظامی، همه جاها رو در یک موقعیت امنیتی شدید قرار داده و مردم رو تحت فشار گذاشته و هر روز هم طرح‌ها و برنامه‌های جدیدی رو اجرا میکنن برای اینکه جلوی این اعتصابات بگیرن. توجهاتی میدن به بسیجی ها، سپاهی ها، اینا رو جمع میکنن، در وهله اول اینا رو میترسونن، میگن اگر این حکومت ساقط بشه شماها زندگیتون تباه، مال و اموالتون میگیرن، زن و بچهتون رو به اسارت خواهند گرفت، با این ترتیبا به این تهدیدات اینها رو میترسونن و وادارشون میکنن که در جلو مردم بایستن و مردم مبارزه کنن. ولی اینجا جای مهم نیست که مردم تاکتیک حریف رو شناسایی کنن و ببینن اونها به چه طریق میان جلو مردم میستن و اونها رو خونسا کنن. مثلا از کارهایی که باید انجام بدن شناسایی این بسیجی ها و سپاهی ها و خونه های این ها. حتی خونه های اینا رو اگر بتونن علامت گذاری کنن که در موقع لازم بتونن در با اینا مقابله کنن و اینها رو به نحوی از رو در روی با مردم روشون رو بگیر. و بیشتر امید ما به جوانان ماست. ما مملکتمون سرمایش جوانانه، سرمایه ملی ما جوانان مملکت ما. جوانان مملکت ما امروز آگاهیشون در سطحی است که میتونن تشخیص خوب و بد بدن و میتونن تشخیص بدن که چه حکومت خوبه، چه حکومت بده و چه کسی خوب بوده و چه کسی بد عمل کرد. امروز به این نتایج رسیدن و خوشبختانه روشنن. در این اعتصابات، در این تجمعات ما هرچی نگاه میکنیم بیشتر جوانان هستن و واقعا با شهامت و شجاعت در حتی در مقابل مامورین انتظامی که با اونا مقابله میکنن میستن، با اونها رو مورد ضرب و شتم قرار میدن یا وسیله های نقلیه شون رو به آتش میکشن. و این جای امیدواریست که این مسئله روز به روز بیشتر بشه و بیشتر مردم شجاعت به خرج بده. بله، و مردم نباید تکیه داشته باشن به کشورهای خارجی. کشورهای خارجی به هیچ وجه میتونن کمک کنن، پشتیبان او باشن در مجامع بین المللی، در سطح کشورهای خودشون، در رسانه ها، و این حکومت رو محکوم کنن
و با مثل اعمالی که انجام میده، ولی مستقیما نمیتونن بیان کمک کنن به ما در براندازی این رژیم. این براندازی باید به وسیله خود مردم، چه در داخل و سر خارج، یعنی با همکاری داخلی و خارجی انجام بشه. و اینه که باید اتحاد و همبستگی باشه، باید همه یک هدف رو تعقیب کنن، دنبال یک هدف دارن و همه به یک نقطه زوم کنن و همون رو عمل کنن با همکاری و همیاری یکدیگر تا اون نتیجه مطلوب به دست بیاد. بله، سپاس برای توضیحاتتون. صدای منو میشنوید جناب کشاورز؟ من صداتون خیلی ضعیف دارم قربان. من میخواستم خواهش بکنم پیرو به اونچه که آقای پرزیدنت ترامپ در یک سال و نیم گذشته واکنش‌های ویژه سیاسی در برابر رژیم نابکار ایران داشته از یک سو، و از دیگر سو این پیام آقای مایک پامپئو وزیر خارجه که در 12 ماده عنوان کرده و از رژیم تهران خواسته این 12 ماده رو مجری بدارن و سپس وارد مذاکره بشن، و واکنش های سبکسرانه یاغیان ایران در درجه اول، اون ردا بردوش دستاربند گفته با دم شیر بازی نکنید، ولی خب وقتی که ارتش پدافندی اسرائیل پروندهشون رو در سوریه جمع میکنه متاسفانه جوابی ندارن بدن. این مسئله اصولا یک نوع دخالت، یا اسمشو بذاریم از با نگاه منفی، یا یک نوع دلسوزی از طرف سیاست خارجی امریکا به اونچه که در ایران اعمال شده یا عنوان شده در خلال یک سال و نیم گذشته، و واکنش ناپخته ایران رو چطور ارزیابی میکنید جناب کشاورز؟ اتفاقا من به این نقطه میخواستم اشاره کنم که شما فرمودید. ببینید الان جای خوشبختیه که کشور آمریکا، یعنی مقتدرترین کشور دنیا، پشتیبان ملت ایرانه و ظلم و ستمی که بر ملت ایران رفته اینها رو دقیقا اشاره بهش میکنه و پشتیبانی میکنه از اقدامات مردم ایران. مضافاً به این که جناب نتانیاهو از کشور اسرائیل هم پشتیبانی کرده و حاضر شده همانو همکاری و همیاری داشته باشه. منتها همونجور که خدمتتون عرض کردم، ما نمیتونیم از اینها درخواستی نیرو کنیم. آقا شما نیرو برای ما بفرستید. و این مردم هستن که باید برن جلو و بدونن که کشورهای مثل اسرائیل، کشوری مثل آمریکا پشتیبان اینهاست و اینها را در جوامع بین المللی، در رسانه های بین المللی حمایت میکنه و خواسته هاشون رو به مردم دنیا پخش میکنه. و این خودش یه دلگرمی است و یک پشتیبانی اگر ما از تمام دنیا داشته باشیم قطعا به نتیجه خواهیم رسید. ولی اگر اونها هم بخوان حرکات ما رو که آزادی خواهیست، استقلال میخوایم و میخوایم بتونیم راحت زندگی کنیم، اینو اگر پشتیبانی نکنن و اونو سرکوب کنن، خب قطعا موجب دلسردی خواهد شد و یه مقدار موجب شجاعت و شهامت حکومت قاصف، حکومت منحوس آخوندی خواهد شد. اینه که خوشبختانه ما الان پشتیبان داریم، پشتیبان تبلیغاتی در صدد میلون محلی داریم، از هر نظر همه نوع پشتیبانی با ما قولش دادن. و به همونطور که شما به اون 12 مورد اشاره کردیم که قطعا این 12 مورد ایران عمل نخواهد کرد، من اینو قطعی میدونم، و خواهی نخواهی در آینده نزدیک دولت آمریکا تحریم های بسیار شدید و خودش رو نسبت به کشور ما اعمال خواهد کرد و وضعیت مردم از اینی که هست چند برابر بدتر خواهد شد. تلاش باید بشه که زندگی بهتر داشته باشیم. ببینید ما خودمون سازنده کشور هستیم، ما هستیم که کشورمون رو بسازیم. ولی الان که یه حکومت قاصبی اونجا هست، مملکت ما رو داره به نیستی و نابودی میبره، پس باید دستکار شیم، نباید بیکار بشیم. به هر نحوی شده، به هر شکلی که شده، منطبق با شرایط مملکت
مطابق با شرایط مملکت بریم جلو و حقمون رو بگیریم و این نظام رو سرنگون کنیم. این هست که کشاورز در میان کشورهای دنیا، در میان کم و بیش 200 کشور دنیا که عضو سازمان ملل متحد هستن به طور رسمی، رژیم 40 ساله اسرائیل رو دشمن شیطان کوچک و امریکا رو شیطان بزرگ خوانده و این دو کشور در رأس دشمنان رژیم قرار گرفته، از دیدگاه رژیم البته، نه از دیدگاه مردم امریکا، مردم اسرائیل و دیگر مردمان متمدن دنیا. امریکا سیاستش با ایران چیز یک پدیده بسیار روشنی است. اشتباه آقای جیمی کارتر و دستگاه CIA و دستگاه کاخ سفید و کنگره امریکا رو، اشتباهات بزرگی که در 40 سال گذشته مرتکب شده علیه حقوق ملت ایران فراموش نمی کنیم، همینجور که اروپای سودجو سود خودش رو حاکم کرده بر حقوق بشری که یک روزی مدعی بود میبایستی در کشورهای جهان سوم انجام بشه. علارغم این دو مسئله روشن، جامعه ایرانی و اسرائیلی جناب سرهنگ کشاورز پیشینه‌ای داره کم و بیش 2700 سال بر اساس داوری‌ها و اسناد و مدارک مستند تاریخی. هیچ یک از دو کشور زنده دنیا که 200 فقره از اونها عضو سازمان ملل متحد هستن، این پیشینه بسیار توانا و روشن مستند تاریخی رو نداره. تنها ایران و اسرائیل در جهان هستن در میان کشورهای زنده امروز دنیا عضویت سازمان ملل متحد رو دارن، 2700 سال پشتوانه تاریخی دارن. بنابراین اگر آقای بیبی نتانیاهو نخست وزیر این کشور بر اساس کم آبی در ایران پیشنهاد کرده که کارشناسان برن یک روزی و کمک بکنن به مسئله بی آبی در ایران، یا اگر پیرو به گرفتاری هایی که برای مردم پیش اومده پیشنهاد کرده که پشتیبانی بکنه از مردم ایران در برابر یک رژیم سرکوبگر، محتوای تاریخی و پشتوانه فرهنگیش به نام فرزندان شاهنشاه کوروش هخامنشی ارتباطی داریم ما با اسرائیل که با هیچ یک از دیگر کشورهای دنیا نداریم. یعنی اسرائیلی ها و ایرانی ها، یا به سخن دیگر یهودیان دنیا و ایرانیان، فرزندان راستین بلافصل و بیچون و چرای شاهنشاه کوروش هخامنشی هستند که باز بدون سر سوزنی تردید شاهنشاه هخامنشی پدر یگانه همبسته کننده ایران زمین از 2558 سال پیش به این سو هستند. بنابراین به نام فرزندان شاهنشاه کوروش هخامنشی و این اشارات کوچکی که در زمینه شناخت تاریخ ایران و اسرائیل کردم، نگاه شما به فردای ایران و اسرائیل چه میتونه باشه جناب سرهنگ کشاورز؟ والا من نگاه بسیار خوشبینانه ای دارم، برای که در زمان شاه فقید هم من در جریان کمک‌های اسرائیل به ایران بودم. خب من همینطور که خودتون میدونید در سیستم‌های امنیتی کار می‌کردم، ما حتی از اطلاعات امنیتی اونها هم در زمان شاهنشاه فقید بهره مند بودیم. مضافم اینه که از تکنولوژی اونها در خیلی زمینه‌ها استفاده کردیم و همیشه در سازمان‌های بین‌المللی دولت اسرائیل طرفدار دولت ایران بود و همیشه در اونجا آرایی که به نفع ایران بود یا آرایی که به ضرر ایران بود اونها چیز منفی می‌دادن، و آرایی که به نفع ایران بود همیشه جواب مثبت می‌دادن در سازمان‌های بین‌المللی. و این خودش بهترین نمونه از همکاری و همیاری دولت اسرائیل با مردم ایرانه. منتها از بس این آخوندهای بی‌محتوا و دروغگو نسبت به این مسئله تبلیغات منفی کردن، شاید در ایران یک جذب منفی نسبت به دولت اسرائیل وجود داشته باشه، ولی باید این برطرف بشه. برای که من به یقین میگم که دولت اسرائیل دوست ماست
و هرگز تا به حال کوچکترین صدمه ای به ما نزده، نه از هیچ نظر، همیشه مدافع ما بوده. ولی خب یه نفر آدم نادان مثل این رئیس جمهور قبلیمون که متاسفانه اسمش احمدی نژاد برمیگرده میگه که دولت اسرائیل باید نابود بشه، در صورتی که تو باید نابود بشی، تو باید و همه همفکران تو نابود باید باشن، که در جمجمه‌های شماها ذهن‌های عصر حجری هست. شما بدبخت‌ها هستید که باید از بین برید، نه اسرائیل مترقی که امروز دنیا نسبت به ترقی اون ایمان داره و اعتقاد داره. و ما یک کشوری مثل ما بیایم بگیم که نه اسرائیل باید نابود بشه، این یک حرف خیلی ارزش و واقعا غیر اصولیست، یعنی اونم از طرف رئیس جمهوری هم دیگه داده بشه. و متاسفانه این تبلیغات اثر منفی خودش رو در یک زمان داشته، ولی الان خوشبختانه من احساس میکنم با توجه به تماسهایی که دارم میبینم که این برطرف شده و الان مردم ایران اعتقاد بر این دارن که دولت اسرائیل هیچ گونه دشمنی با کشور ایران نداره و همیشه در جهت منافع ایران حرکت کرده. و امروز که ایران در یک وضع فلاکتی و از نظر اقتصادی سیاسی قرار گرفته، باز هم پشتیبانی میکنه و نخست وزیر کشور اسرائیل رسما میاد پشتیبانی خودش اعلام میکنه و این خیلی با اهمیته که مردم ایران باید بهش بها و ارزش بده. با سپاس بسیار برای این نگاه آشکار و گویاتون در زمینه ارتباطات دیروز، امروز، فردای دو کشور متمدن خاورمیانه، ایران و اسرائیل، خواهران همزاد خاورمیانه. امیدوار هستیم که در آینده نه چندان دور که رژیم قانون بر ایران حکومت میکنه، خواهران همزاد خاورمیانه، ایران و اسرائیل، با داشتن سربازان وفاداری چون سیمای پادشاهی و انجمن سربازان پادشاهی ایران و دیگر جنبشان، جنبش جهانی مهر و دوستی و دیگر یارانی که باورشون این هست که ایران و اسرائیل میبایستی دست به دست هم بدن برای کاستن ننگ آزارندهی به نام ترور و تروریسم در خاورمیانه، با داشتن سربازان خوبی چون جناب سرهنگ کشاورز و دیگر دستاندرکاران سیمای پادشاهی، امیدوار هستیم که همه در دو سوی مرزهای ایران زمین بتوانیم ایران آبستن امروز رو به گونه آماده بر زمین گذاشتن بارش در آینده خیلی نزدیک بکنیم که به راستی بتوانه هزاره های فردا رو در پرتو مهر فراوان و بیمانند خواهران همزاد ایران و اسرائیل خاورمیانه رو به گونه‌ای بسازه که ترور و تروریسم ریشش برکنده بشه. با سپاس بسیار از شما جناب سرهنگ کشاورز از همراهی و هماندیشی و گفتگویی که با سیمای پادشاهی داشتید و با سپاس بسیار از شما بینندگان و شنوندگان ارجمند این پایگاه فرهنگی که شنونده ما بودید، سپاسگزار میشیم. پرسش های خودتون رو و انتقادات خودتون رو و نظریات خودتون رو به نشانی سیمای پادشاهی و رادیو رستاخیز پادشاهی ایران بفرستید، از پاسخ به اونها سربلند خواهیم شد. بار دیگر سپاس از جناب سرهنگ کشاورز و شب خوش و گاهان خوش به یکایک شما بینندگان و شنوندگان گرانمایه. متقابلا من هم از شما سپاس دارم بابت این فرصتی که به من دادین و امیدوارم که در راهی که پیش گرفتیم موفق و معید باشیم. پاینده باد ایران و ایرانی در همه دنیا. ایران و ایرانی، بله چنین خواهد بود. فردای ایران زمین آبستن شنیدن نویدهای خوش هست. خدای یگانه نگهبان شما، نگهدار شما، نگهدار و نگهبان همه ایرانیان باد تا دیدار آینده.